سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این دامن بندار رو آماده کردم که از بافت دونه قهوه، بافت ساده و یک نوع بافت دولایه که برای کمر دامن هست استفاده کردم و این بندها هم مدلش دونه قهوه هستش. از 4 تا دکمه استفاده کردم، 2 تا دکمه برای قسمت جلو و 2 تا هم برای قسمت پشت که پشت دامن هم دقیقاً به همین شکل هستش، فرقی نمیکنه دوستان. ببینید به این صورت هست پشت دامن و اندازه ها رو من در پایان ویدیو براتون گذاشتم. از یک دونه کلاف آلیزه کتون گلد استفاده کردم و میل شماره 3.5. امیدوارم که از بافت این دامن خوشتون بیاد. با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید. اگر حاضر هستید بافت دامن رو با هم شروع میکنیم دوستان. برای بافت این دامن از کلاف آلیزه کتون گلد استفاده کردم و فکر میکنم یک دونه کلاف کافی باشه و بعد از میل شماره 3.5 استفاده کردم. دوستان این دامن از قسمت بالا یعنی کمر بافته میشه، بعد به قسمت پایین میاد. از مدل دونه قهوه یا شکلاتی استفاده کردم برای این قسمت دامن و برای قسمت پایین. و بندهایی هم که بافتم ببینید باید 2 تا هم از این بند ببافید به این صورت. این هم بندی که بافتم از همون مدل دونه قهوه هستش و از این سوراخ هایی که در این مدل تشکیل میشه میتونید برای جا دکمه استفاده بکنید. یعنی دکمه ها رو اینجا میدوزیم، یک دونه اینجا، یک دونه اینجا و بعد با توجه به اندازه تو کدوم یکی از اینا مثلا اندازه میشه دکمه رو میبندیم. خب این قسمت هم دولایه هستش. ببینید به این صورته که براتون توضیح میدم. برای اندازه گیری باید دور کمر کودکتون رو اندازه بگیرید و بعد تعداد دونه ها رو به دست بیارید. یه ویدیویی توی کانال هست جز ویدیوهای قدیمیه که برای به دست آوردن تعداد دونه اونجا توضیح دادم. شما باید یه نمونه کوچیک ببافید، بعد ببین این نمونه کوچیکتون رو اندازه بگیرید، پهناش رو ببینید که چند تا دونه شده و طبق اون دونه هاتون رو سر بندازید. من قبلا یه لباس بافته بودم که از همین مدل بود، گفتم دامنش رو هم ببافم و براتون توضیح بدم. ببینید این لباسی بود که در ویدیوی قبلی توضیح آموزشش رو دادم و بعد الان این دامن رو میخوایم با هم ببافیم. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این دامن من 86 تا دونه سر انداختم و بعد میخوام که بافت دولایه رو براتون توضیح بدم. دوستان برای بافت دولایه باید به این صورت عمل بکنید. ببینید دونه اول رو ببافید، بعد نخ رو بیارید سمت خودتون، دونه دوم نبافته وارد میل میشه. تنها کاری که باید انجام بدید همینه، دونه های زیر رو ببافید، دونه های رو نبافته وارد میل میشه. ببینید زیر رو ببافید، دونه رو نبافته وارد میل میشه تا رج به پایان برسه. ببینید زیر رو میبافم، نخ رو میارم سمت خودم، این رو نمیبافم. ببینید الان این رو نبافتم، این رو از زیر میبافم، این رو نمیبافم، این رو از زیر میبافم. به قسمت انتهایی هم که رسیدید ببینید این رو از زیر بافتم، این رو نمی بافم، این رو از زیر می بافم و دونه آخر رو نخ رو میارم سمت خودم، نبافته وارد میل میشه. خب دونه آخر ببینید نبافته بودیم دیگه، الان توی این رج دوم این دونه بافته میشه. بعد دوباره نخ رو میاریم سمت خودمون، این دونه رو از رو نبافته وارد میل میشه، بعد دونه زیر دوباره بافته میشه. یعنی مثل همون رج قبل هستش، تکراره. ببینید نخ رو میارم سمت خودم، دونه رو نبافته وارد میل میشه.
فقط اگر مثلا شما هم مثل من میبافید طوری میبافید که اینجا این دونه پیچدار میفته، خب باید میلتون رو از این سمت فقط وارد بکنید ببافید که گندمی هایی که بالا میره منظم بالا بره. نخ رو میارم سمت خودم نبافته، این رو از زیر میبافم. کل بافتمون برای دو لایه فرمولش اینه دوستان، دونه های رو نباید ببافید، باید به این صورت ببافید. الان من این رو اندازه میگیرم، این تیکه‌ای که بافتم، ببینیم که این قسمت رو چقدر بافتم. ببینید 3 سانت هستش، 3 سانت که ببافیم کافی هستش. حالا شما اگه دوست داشته باشید پهن‌تر باشه میتونید، یعنی خب قانون خاصی نداره، اینا همه سلیقه‌ای هستش. اینجا 3 سانت من بافتم، این 3 سانت رو میبافم و بعد این مدل دونه قهوه رو براتون توضیح میدم. این قسمت ها باید یه چند تای دونه اضافه بشه که براتون اون رو هم توضیح میدم. بعد از اینکه این بافت دولایه رو بافتید، ببینید من 9 رج بافتم، بعد همون 3 سانتی که بهتون گفته بودم. مدلمون رو الان شروع نمی کنیم. اول یک رج کل دونه ها رو از رو می بافیم و بعد از رج بعد تقسیم بندیمون رو شروع می کنیم. ببینید اولین دونه رو من می بافم، نخ رو میارم سمت خودم، کل دونه ها رو از رو می بافم یک رج. به این صورت. ببینید دوستان، میخوام الان این مدلمون رو شروع بکنیم. این گل هایی که اینجا تشکیل شده هر کدوم 3 تا دونه هستش و بینشون هم من 2 تا دونه در نظر گرفتم برای اینکه مدلمون به هم نچسبه و با 2 تا دونه از رو هم این قسمت شروع شده و با 2 تا هم این قسمت به پایان رسیده. من بعد از اینکه بافت دولایم رو بافتم، یک رج از رو بافتم، ببینید یک رج از روم رو بافتم. الان میخوام یه 6 تا دونه هم توی این قسمت اضافه بکنم، تقسیم بندی مدل رو هم انجام بدم. ببینید اگر اینجا رو مثلا نصفش در نظر بگیریم، 3 تا دونه باید این قسمت در نظر بگیریم برای زیاد کردن، 3 تا دونه هم این قسمت در نظر میگیریم و بافتمون رو هم تقسیم بندی مدلمون رو شروع میکنیم، هم که هر چند تا که بافتیم اضافه کردنمون رو هم شروع میکنیم. خب این 2 تا دونه اول، این 2 تا دونه همون 2 تا دونه‌ای که گفتم برای حاشیه از رو هستش. بعد 3 تا دونه برای مدلمون، 1 2 3 از زیر میبافم. بعد دوباره 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا 3 تا. بعد همین قسمت زیاد کردن رو شروع میکنم، یک دونه اینجا زیاد میکنم. برای زیاد کردنم ببینید یک دونه از این پر این گندمیتون رو بگیرید، روی میل بندازید و این رو از رو ببافید. 2 تا باید از رو میبافتم دیگه، الان یکی، این 2 تا به این شکل در اومد. پس یک دونه زیاد کردنم رو انجام دادم. دوباره 3 تا از زیر میبافم، 1 2 3، 2 تا از رو، 1 2، دوباره 3 تا از زیر، 2 3، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا 3 تا، یک دونه هم اینجا دونه رو اضافه میکنم. حالا خیلی هم نمیخواد مثلا دقت بکنید که بشمارید، همین چشمی هم میتونید این کار رو انجام بدید. یک دونه به همون صورت قبل میگیرم و این رو از رو میبافم، یک دونه از رو، اینم دومین دونه هم از رو. پس 2 تا دونه الان اضافه کردم کلا. دوباره 3 تا از زیر، 1 2 3، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 3 تا از زیر، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. مثل همون قبل که براتون توضیح دادم، یه پر گندمی رو میگیرم، اینو از رو میبافم، اینم
از رو، 2 تا دونه از رو. الان 3 تا این سمت اضافه کردم، 3 تا هم باید این سمت اضافه کنم. خب دوباره 3 تا از زیر میبافم، 2 تا، 3 تا، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، یک دونه اینجا دونه اضافه میکنم، از رو میبافم، این رو هم از رو میبافم. الان این 4مین باری بود که دونه اضافه کردیم. 3 تا از زیر، 2 تا، 3 تا، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا، 3 تا، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. اینو از رو میبافم، این دونه رو هم از رو. الان این 5مین باری بود که دونه اضافه کردیم. 2 تا، 3 تا از زیر، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا از رو، 3 تا از زیر و آخری رو هم همینجا یک دونه اضافه میکنم. ببینید دوستان دونه اضافه کردم به خاطر اینکه میخواستم دامنم یکم حالت بازتر داشته باشه، چون این قسمت دولایه که میبافیم کلا به خاطر این یکم جمع وای میسته، برای کمر مناسب هستش. خب الان 2 تا از رو بافتم، 3 تا از زیر و اینم 2 تا از رو. به این صورت الان هم اضافه کردنامون رو انجام دادیم، هم که برای مدل تقسیم بندیمون رو انجام دادیم. این حالا رج بعد میام دونه ها رو ببینید به همون شکلی که میبینم میبافم. یعنی الان اینجا زیر از زیر میبافم، اینجا 3 تا از رو هستش، از رو میبافم، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. 2 تا از زیر، 3 تا از رو، 1 2 3. این رج رو من تا آخر میبافم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم. کلا 86 تا دونه سر انداخته بودیم، 6 تا دونه هم که اضافه کردیم، الان 92 تا دونه روی میل هستش. ببینید این قسمت پشت رو نگاه بکنید، این قسمت وسط، ببینید 1 2 3 تا بافت رو اینجا میبینید. هر وقت که این قسمت 3 تا شد باید شما مدلتون رو که الان براتون توضیح میدم رو ببافید. ببینید دونه اول رو در بیارید، این دونه از رو ببافید. در واقع این دونه هایی که اینجا این دوتا هست بین دوتا مدل گفتم، اینا هیچ تغییری نمی کنن، نقشی تو مدل ندارن، از رو بافته میشن. فقط مدلمون رو ما تو این 3 تا گندمی هایی که اینجا هست باید پیاده بکنیم. به چه شکل هستش؟ ببینید الان این 3 تا گندمی رو نگاه بکنید، بیاید این دونه سوم رو یکم اینطوری بکشید، آزاد که شد، ببینید از روی این دوتا بکشیدش بیرون به همین صورت. و بعد الان ما 2 تا دونه داریم دیگه، چون یک دونش این شکلی شد. این رو از زیر میبافم، برای اینکه اون یه دونه‌ای که به این صورت در آوردیم جبران بشه، یک ژوته میزنم. ببینید یک ژوته زدم و این رو هم از زیر میبافم. در واقع ما 3 تا دونه دوباره همون 3 تا دونه هستش، فقط مدلش رو تغییر دادیم. این 2 تا دونه وسط هم که خب به همون شکل بافته میشه. دوباره این 3 تا گندمی ها همون کاری که قبل انجام دادیم رو انجام میدیم. این رو یکم به این صورت میکشم، آزادش میکنم، میل رو میبرم عقب، این رو از روی این دوتا رد میکنم، ببینید. و بعد از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، این رو هم از زیر میبافم تا انتها به این شکل. 2 تا از رو میبافم، مدلم رو انجام میدم، 2 تا از رو میبافم، دوباره مدلم رو انجام میدم، از زیر یک ژوته، از زیر 2 تا از رو،
مدلم رو میبافم. کار خاصی نداره این مدل دوستان، به همین صورت ادامه پیدا میکنه این رج. این رج رو تا انتها من به این شکل که براتون توضیح دادم میبافم. وقتی که رج مدل رو تا انتها بافتیم، رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه های زیر رو از زیر میبافیم. ببینید اینجا الان پشت کار هست، نمای پشت لباسمون هستش. بعد اینجا الان 3 تا از رو هست، یعنی این دونه ای که ژوته زدیم هم جزء دونه های رو حساب میشه به این صورت. بعد اینجا یه دونه سوراخ میافته. 2 تا از زیر میبینم، از زیر میبافم. 3 تا دونه از رو، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. ببینید این ژوته رو هم به همین صورت ببافید. 2 تا از زیر، 3 تا از رو. این رج رو تا انتها میبافم. یه توضیحی بدم دوستان، ببینید این سوراخی که اینجا افتاده بعدش 3 رج باید ببافید، مدل بعد رو شروع بکنید. بعد این پشت رو هم اگه نگاه بکنید، هر مدلی که شروع شده ببینید پشت 1 2 3 تا 3 رج بافته شده، بعد مدل شروع شده. اینجا هم همینطور هست. وقتی که من مدلم رو زدم باید 3 رج ببافم. الان 1 رج رو بافتم، دومی رج و 1 رج هم بعد ببافید، 3 رج میشه. و بعد رج بعدش که 4مین رج میشه باید مدلمون رو ببافیم. حالا توی این رج باید تمام دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ببافیم. 2 تا از رو میبینم، 3 تا از زیر، چون که نمیشه مثلا تو هر رج زیری که رسیدیم مدل رو بزنیم، اون موقع مدلمون خراب میشه و این سوراخ ها همینطور پشت سر هم میفته. به خاطر همین باید یه فاصله‌ای داشته باشه. الان این سوراخ رو در نظر بگیرید. ببینید الان دومین رج هستیم. از این پشتم که نگاه بکنید ببینید 1 2 میام دونه ها رو به همون شکلی که میبینم تو این رج هم میبافم. پس 3 رج دونه ها رو باید به همون شکلی که میبینیم ببافیم، یعنی دونه های زیر از زیر، دونه های رو از رو. توی این رج 2 تا از رو داریم، 3 تا از زیر. 2 تا از رو، 3 تا ببینید از زیر. 2 تا از رو، 3 تا از زیر. خب این رج رو به همین صورت میبافم. خب این رج رو بافتم. رج بعدی هم دوباره دونه ها رو، رج پشت کاره ببینید دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافیم. یعنی 2 تا از زیر هست تو این قسمت، ببینید از زیر میبافم. 3 تا از رو، 1 2 3. 2 تا از زیر میبافم. 3 تا از رو هست، از رو میبافم. این رج رو هم بافتم. ببینید از این سوراخ بالاش رو نگاه بکنید، 1 2 3 رج بافته شده. دوباره تو این مرحله باید مدلمون رو شروع بکنیم همونطوری که این قسمت براتون توضیح دادم. دونه اول رو در میارم، دونه بعدی از رو هست، از رو بافته میشه. رسیدم به این 3 تا گندمی. ببینید 1 2 3. همون کاری که این قسمت براتون توضیح دادم این قسمت باید انجام بدید. دونه سوم رو بگیرید، از روی 2 تا دونه رد بکنید، این رو از زیر ببافید، 1 ژوته، این از زیر. این 2 تا دونه رو تغییری نمیکنه، از رو بافته میشه. به همین صورت دوستان دوباره این 3 تا دونه گندمی مدلمون رو میبافیم، 1 ژوته از زیر. 2 تا دونه از رو هست، از رو بافته میشه. رسیدیم به 3 تا دونه گندمیمون. همون کار رو تکرار میکنیم، 1 ژوته، 2 تا دونه از رو. خب این رج رو به همین صورت میبافیم.
بعد 3 رج دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. رج 4 دوباره مثل همین رج مدلمون رو انجام میدیم. الان برای این دامن که من بافتم ببینید 1 2 3 تا گل کامل بافتم و بعد بدون هیچ تغییری دوستان، بدون اینکه دونه کم بکنیم، بافتمون رو، ساده بافیمون رو انجام دادیم. یعنی 1 رج از زیر 1 رج از رو. بعد از اینکه سومین گل رو هم انداختید و 2 رج بعد از اون بافتید، دونه ها رو به همون شکلی که دیدید بافتید، رج سوم که رسیدید دیگه ساده بافی رو شروع بکنید. یعنی توی این رج ببینید همه دونه ها رو، رج پشت کار هستیم، بیاید همه دونه ها رو از رو ببافید. دیگه ساده بافی رو تو همین رج شروع میکنیم. کل دونه ها از رو بافته میشه. به همین صورت رج بعد همه دونه ها رو از زیر می بافیم. ببینید بافتمون به این شکل در میادش. رج بعدش دوباره از رو می بافیم، رج بعد از زیر، 1 رج از زیر 1 رج از رو می بافم و بعد سانت میزنم که چقدر ساده بافتیم و بعد دوباره باید این مدلمون رو برای قسمت پایین دامن براتون توضیح بدم. بعد از اینکه ساده بافی ها رو بافتیم، من الان براتون سانت میزنم. ببینید از این قسمت بالا که شروع کردیم تا اینجا 19 سانتی متر هستش. اینقدر که بشه کافی هست و بعد دوباره باید مثل همین قسمتی که بافتم مدلمون رو بلافاصله شروع بکنیم و 3 تا از این مدل رو اینجا بافتم و بعد کور کردم. قسمت پایین رو به این روش کور کردم که بعد براتون توضیح میدم. دیگه مدل رو قسمت بالا براتون توضیح دادم، نیازی نیست. ولی ببینید این 2 تا دونه اول از رو بافته میشه. مدل رو بلافاصله همینجا شروع بکنید بافتش رو. ببینید این دونه سوم رو بگیرید، از روی 2 تا دونه رد بکنید، این رو از زیر ببافید 1 ژوته و بعد این رو هم از زیر ببافید. یعنی با این قسمت رو با زدن مدلتون شروع بکنید. بعد 2 تا دونه از رو ببافید و بعد دوباره مدلتون رو شروع بکنید. ببینید 1 دونه از زیر 1 ژوته، 1 دونه از زیر، دوباره 2 تا از رو ببافید. بعد دیگه طبق همین مدلی که این قسمت براتون نشون دادم این قسمت رو ببافید. 3 تا دونه مدل که شد بعد باید کور بکنیم. ببینید الان این مدلی که اینجا انداختید، رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینید میبافید. 3 رج به همین شکلی که گفتم دونه ها رو به همون شکلی که میبینید میبافید این 3 رج رو و بعد دوباره مدلتون رو میبافید. قسمت پایین رو وقتی که 3 تا گل رو به صورت کامل بافتید، ببینید این سومین گلمون هستش که اینجا من مدل رو زدم ببینید و بعد 3 رج رو بافتم. از پشت بشمارم نگاه کنید 1 2 3 رج رو بافتم. ولی قبل از اینکه کور بکنیم باید 2 رج ببافیم به صورت ساده بافی. یعنی 1 رج از زیر میبافم، 1 رج از رو و بعد کور میکنیم. الان این رج تمام دونه ها رو میام از زیر میبافم. پس بعد از اینکه سومین گلتون رو به صورت کامل بافتید 1 رج از زیر میبافید، رج بعد از رو. من این 2 رج رو میبافم. بعد از اینکه اون 2 رج ساده بافی رو انجام دادید الان دیگه میتونیم کور بکنیم. ببینید برای ساده بافی بهتر هستش از این روشی که الان براتون توضیح میدم استفاده بکنید.
دونه اول رو باید در بیارید. ببینید دونه دوم رو، این نخی که این قسمت هست، اینو ببینید، این نخ رو، میل رو ببرید داخل، بعد این رو بگیرید بکشیدش روی این میل بندازید و بعد از زیر ببافید دوتاشو. وقتی که بافتید دونه قبلی رو از زیر، این دونه ای رو که بافتید از زیر دونه قبلی بکشید بیرون. به این صورت یک بار دیگه نشون میدم. ببینید این نخ پایین رو بگیرید، ببینید این نخ رو به این شکل میل رو ببرید زیر، این رو بگیرید بکشیدش، بعد این رو روی میل بندازید، دوتاش رو با هم از زیر ببافید و بعد از زیر دونه قبلی بکشیدش بیرون. به همین صورت تا انتها باید این کار رو انجام بدید. این رو من تا انتها به همین شکل کور میکنم. ببینید به این شکل در میاد بافتمون، پایین بافت به این شکل در میاد که شما میتونید از این روش کور کردن برای ساده بافی ها استفاده بکنید که پایین لباستون جمع واینسته. بعد شروع میکنیم بند لباس رو به بافتن. دوستان الان رسیدیم به بافت بند دامن. اول من سانت میزنم براتون که ببینید چقدر باید ببافید، که البته میتونید وقتی که دامن هم تکمیل شد تن کودکتون بکنید، بندش رو خودتون اندازه گیری بکنید. 40 سانت که ببافیم کافی هستش. ببینید این همین مدلی هستش که برای دامن استفاده کردیم. به این صورت 9 تا دونه باید سر بندازیم. این 2 تا دونه اول و 2 تا دونه آخر برای حاشیه در نظر میگیریم. 3 تا دونه وسط هم برای مدلمون و دونه های کناری برای اینکه از رو ببافیم. اول یک رج میایم دونه هامون رو از رو میبافیم. رج اول، دونه اول رو در میارم، از رو میبافم. ببینید 2 تا دونه آخر که موند، نخ رو بیارید سمت خودتون، این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه. این کار رو به این علت انجام دادیم دوستان که این قسمت ابتدایی رو و انتهایی رو ببینید. این قسمت ابتدایی و انتهایی که به این صورت گندمی ها افتادن، این قسمت پشت کار هست و این قسمت روی کار. میخوایم به این شکل در بیاد. خب اون 2 تا دونه رو نبافتیم. حالا رج بعد 2 تا دونه ای رو که نبافتیم از زیر میبافم. این 2 تا دونه از زیر بافته میشه. یک دونه اینجا از رو میبافم. 3 تا دونه برای مدلم در نظر میگیرم. 2 تا، 3 تا، یک دونه از رو میبافم. دوباره نخ رو میارم سمت خودم. این 2 تا دونه هم نبافته وارد میل میشه. رج بعد این 2 تا دونه ای رو که نبافته بودیم از زیر میبافیم.
صورت این دونه از رو بافته میشه، این دونه از زیر بافته میشه تو این رج دوستان. تو این رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم باید ببافیم. بعد این 3 تا دونه از رو هست، از رو بافته میشه، این دونه از زیر بافته میشه، 2 تا دونه آخر که رسیدیم نبافته وارد میل میشه. یعنی تو هر رج این 2 تا دونه آخر از این سمت و از این سمت نبافته وارد میل میشه. بعد که میخوایم بافتمون رو شروع بکنیم بافته میشه از زیر. الان این 2 تا دونه ای رو که نبافته بودیم از زیر میبافیم. بعد این دونه از رو بافته میشه. این قسمت ببینید الان این 3 تا گندمی ها که تشکیل شد اولین مدلمون رو میبافیم مثل همون قسمت هایی که براتون توضیح دادم. یک دونه از زیر، یک ژوته، این از زیر. این دونه کناری گلمون هم از رو بافته میشه، نخ رو سمت خودمون میندازیم، این 2 تا دونه نبافته. به همین صورتی که تکراره مثل همون قسمت دامن که بافتیم این قسمت ها بافته میشه. این 2 تا دونه دوباره از زیر بافته میشه، اینم دونه از زیر، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. 3 تا دونه از رو، این از زیر، نخ رو سمت خودمون میگیریم و این 2 تا دونه نبافته. رج بعد 2 تا دونه ای رو که نبافته بودیم میبافیم، این دونه از رو هستش. خب بعد اینجا باید 3 رج ببافیم بعد از مدلمون و بعد دوباره مدل رو تکرار بکنیم. این از زیر بافته میشه، این از رو، نخ رو سمت خودم میارم، 2 تا دونه نبافته. رج بعد دوباره 2 تا دونه ای رو که نبافته بودیم میبافیم، این دونه از زیر بافته میشه، این 3 تا دونه از رو هست، از رو بافته میشه، این دونه از زیر، 2 تا دونه نبافته. الان قسمت پشت رو بعد از اینکه این سوراخ رو تشکیل شد 3 رج بعدش بافته شده. دونه ها رو به همون شکلی که دیدیم بافتیم به غیر از این 2 تا دونه اول که تکنیکش رو بهتون گفتم. ببینید 1 2 3 رج. الان این رج دوباره بعد مدلمون رو تکرار بکنیم. این 2 تا دونه از زیر بافته میشه، این دونه از رو هست، از رو میبافیم و بعد دوباره این 3 تا گندمی هایی که تشکیل شد مدلمون رو به این شکل تکرار میکنیم. از زیر یه ژوته، از زیر این دونه بغل مدل از رو بافته میشه، نخ سمت خودمون، این 2 تا نبافته. دوستان به همین صورت این رو ادامه میدیم تا 40 سانتی متری که گفتم رو ببافیم و بعد دیگه بافتمون به پایان میرسه. البته باید 2 تا از اینا ببافید. دوستان بافت دامن به انتها رسید. من بغل ها رو دوختم، بعد 2 تا دکمه این قسمت دوختم، 2 تا دکمه هم قسمت پشت و از همین سوراخ ها استفاده کردم و برای بستن دکمه الان اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید از بند از این قسمت اگر اندازه بگیریم تا انتها 41 سانتی متر شده. بعد از قسمت کمر به پایین 22 سانتی متر شده. بعد پهنای کار قسمت کمر 23 سانته، قسمت پایین کار هم 33 سانتی متر شده. دوستان اگر بخواید این رو مثلا بزرگتر بکنید، این الان فکر میکنم برای بچه 9 ماهه مناسب باشه، برای 1 ساله هم مناسب هستش. حالا با توجه به قد اون کودکتون وقتی که دامن رو بافتید تموم شد تنش رو کردید، بندها رو خودتون اندازه رو زیادش بکنید یا کمش بکنید. این بستگی به قد اون کودکتون داره. دوستان امیدوارم که از بافت این دامن خوشتون اومده باشه و با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید. همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.